در معنی آن که مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان اهل نار و خلد را بین هم دکان در میانشان برزخ لا یبغیان اهل نار و اهل نور آمیخته در میانشان کوه قاف انگیخته همچو در کان خاک و زر کرد اختلاط در میانشان صد بیابان و رباط همچنان که عقد در در و شبه مختلط چون میهمان یک شبه بحر را نیمی شیرین چون شکر طعم شیرین رنگ روشن چون قمر نیم دیگر تلخ همچون زهر مار طعم تلخ و رنگ مظلم فیروار هر دو برهم می زنند از تحت و اوج بر مثال آب دریا موج موج صورت برهم زدن از جسم تنگ اختلاط جانها در صلح و جنگ موجهای صلح برهم می زند کینه ها از سینه ها بر می کند موجهای جنگ بر شکل دگر مهرها را می کند زیر و زبر مهرها را می کند زیر و زبر مهر تلخان را به شیرین می کشد زان که اصل مهرها باشد رشد قهر شیرین را به تلخی می برد تلخ با شیرین کجا اندر خورد تلخ و شیرین زین نظر ناید پدید از ذریچه عاقبت دانند دید چشم آخربین تواند دید راست چشم آخربین غرور است و خطاست ای بسا شیرین که چون شکر بود لیک زهر اندر شکر مزمر بود آن که زیرکتر به بو بشناسدش وان دگر چون بر لب و دندان زدش پس لبش ردش کند پیش از گلو گرچه نره میزند شیطان کلو وان دگر را در گلو پیدا کند وان دگر را در بدن رسوا کند وان دگر را در حدث سوزش دهد ذوق آن زخم جگر دوزش دهد وان دگر را بعد ایام و شهور وان دگر را بعد مرگ از قعر گور وان دگر را بعد مرگ از قعر گور و از دهندش مهلتن در قعر گور لابدان پیدا شود یوم النشور هر نبات و شکری را در جهان مهلتی پیداست از دور زمان سالها باید که اندر آفتاب لعل یابد رنگ و رخشانی و تاب باز تره در دو ماه اندر رسد باز تا سالی گل احمر رسد بهر این فرمود حق عز و جل سوره انعام در ذکر اجل این شنیدی مو به مویت گوش باد آب حیوان است خوردی نوش باد آب حیوان خان مخان این را سخن روح نو بین در تن حرف کهن نکته دیگر تو بشنو ای رفیق همچو جام او سخت پیدا و دقیق در مقامی هست هم این زهر مار از تصاریف خداوی خوشگوار در مقامی زهر و در جایی دوا در مقامی کفر و در جایی روا گرچه آنجا او گزند جان بود چون بدین جا در رسد درمان بود آب در قوره ترش باشد ولیک چون به انگوری رسد شیرین و نیک باز در خم او شود تلخ و حرام در مقام سرکگی نعم الادام